بسم الله الرحمن الرحیم. محصلین عزیز خوش آمدید به فصل دوم قسمت سوم. در قسمت دوم معرفی مدل رابطه ای را معرفی کردیم. در این قسمت سوم مدل شبکه‌ای را به تشریح میگیریم. مدل شبکه‌ای یا نتورک مدل شبکه‌ای همراه با مجموعه از ریکاردها مشخص میشه که مربوط به کاتگوری ریکارد بیست میشه که ارتباط بین اطلاعات با پیوندها همانند اشارهگر نمایش داده میشه. در ریلیشنال مدل اشارهگر یا پوینتری وجود نداشت، اما در نتورک مدل یا مدل شبکه‌ای اطلاعات دیگه به صورت اشارهگر یا پوینترها نمایش داده میشه. یکی به دیگه‌شون پوینت میکنه و این مدل همانند یک گراف میتونه باشه. یک الیمنت به الیمنت دیگر اشاره میکنه و هر گره نود فرزند میتواند یک چند گره پدر داشته باشه و هر پدر میتونه چند گره فرزند داشته باشه. یعنی در این دیگه محدودیت نیست که در مدل سلسله مراتبی این بود که هر گره یا هر نود میتونست فقط یک پدر داشته باشه. در این محدودیت نیست، میتونه هر گره نود فرزند یک یا چند پدر داشته باشه و هر پدر میتونه یک یا چند چایلد الیمنت داشته باشه، چایلد نود داشته باشه. فواید از این مدل است که دسترسی به ریکاردها بدون نیاز به پیمایش تمامی سلسله مراتب بالای سطر. بدون از اینکه تمامی سلسله مراتب بپیماییم به اطلاعات مورد نظر خود میتونیم رسیده، به خاطر از اینکه در این مدل ما از پوینترها یا اشارهگرها استفاده میکنیم. مستقیم میتونیم به اطلاعات مورد نظر خود برسیم که طبیعتا سرعت بالای میتونه داشته باشه. عدم نیاز به ریشه روت الیمنت یا نود روت این مدل نداریم، فقط پرنت و چایلد داریم که یک چایلد میتونه چندین پرنت داشته باشه و پرنت الیمنت هم میتونه چندین تا چایلد داشته باشه. اما بین یکی دیگر باید پوینترهای داشته باشه و به یکی دیگر باید پوینت کنه یا اشاره کند. امکان وجود چند پدر برای یک فرزند که در سلسله مراتبی این خوبی و این فایده را نداشت. امکان ارتباط چند به چند منی تو منی در وجود داره و انعطاف پذیری بیشتر نسبت به مدل سلسله مراتبی داره. طبیعتا پیشتر هم ذکر کردیم که نه این نیاز نداریم که به تمامی سلسله مراتبی بپیماییم و نسبت به سلسله مراتبی یک خوبی داره و از پوینترها استفاده میکنه. امکان ارتباط چند به چند داره، پس این بهتر است از سلسله مراتبی. مدل سلسله مراتبی افزونی کمتر اطلاعات نسبت به مدل سلسله مراتبی. طبیعتا افزونی اطلاعات وجود داره، تکرار غیر ضروری اطلاعات در این مدل وجود داره، اما نسبت به مدل سلسله مراتبی افزونی کمتر در این مدل وجود داره. سازگاری بیشتر با پیچیدگی های جهان واقعی با ریال ورلد، با مثال های واقعی که در روزمره استفاده میشه سازگاری بیشتر داره نسبت به دیگه مدل ها. استفاده بیشتر داره برای شرایطی که دیتابیس بسازیم با پیچیدگی خیلی زیاد، با سازگاری خیلی زیاد داره و سرعت بالای بازیابی به علت کدگذاری قبل گره یا نود. سرعت بالا داره. چرا سرعت بالا داره؟ به خاطر که یک نود به نود دیگری پوینتر داره، اشارهگر داره، از قبل کد شده، از قبل تشخیص شده، سرعت خیلی بالایی داره. اما مشکلی هم که وجود داره، مشکلش است که اگر بخوایم تغییرات در ساختار بیاریم بالاخره این کار باز مشکل است، چون همه کار از قبل کدگذاری شده و ایجاد شده. نواقصش پیچیده بودن مدل اندک پیچیده است. وقتی که به موضوعات خیلی پیچیده و مغلق موضوعات بزرگ استفاده میکنیم طبیعتا خود مدل که اندک پیچیده است و بزرگ بودن حجم فایل به علت نیاز به ذخیره سازی اطلاعات بیشتر مربوط به ارتباطات. وقتی که میگیم یک تیبل، یک جدول، یک نود به نود دیگری اشاره میکنه و یک پوینتر داره، کدام پرنت کدام است، کدام پرنت چایلد کدام الیمنت است یا نود است، این تمامی اطلاعات باید در جای ذخیره شود، در میتا دیتا ذخیره شود. به این خاطر حجم فایل زیاد کار داره که میتا دیتا زیاد ذخیره کنه راجع به خود مدل.
نیاز به زمان بیشتر برای بازسازی اطلاعات در صورت ایجاد تغییر داره. خب وقتی که ساختارش پیچیده و مغلق بود و میخوای کدام تغییرات بیاری، چی در ساختارش، چی در اطلاعات، چون ساختار پیچیده داره، تغییرات آوردن هم او خیلی مشکل و مغلق است. عدم توافق در کاربردهای GIS به علت انعطاف پذیری بالاتر مدل رابطه‌ای برای کاربردهای GIS. نسبت به این مدل رابطه‌ای انعطاف پذیری خیلی بالایی داره، به این خاطر آنقدر توافق نداره، آنقدر کاربرد نداره در سیستم GIS. در این تصویر مدل شبکه‌ای رو می‌بینید. دی کدام روت الیمنت وجود نداره. هر نود میتونه چایلد یک نود باشه و میتونه پرنت یک نود باشه. فرض مثال استور میتونه پرنت به کستمر باشه، به منیجر باشه و به سیلزمن باشه، و همچنین میتونه خود کستمر پرنت آردر باشه و منیجر هم پرنت آردر باشه و سیلزمن هم میتونه آردر باشه. یعنی هر سه نود ما میتونه که آردر بگیره و یا که سفارش بگیره، اما سیلزمن تنها پرنت آیتمز هست. در این شکل دو مسئله خیلی واضح میشه که یک چایلد نود میتونه چند پرنت نود داشته باشه یا گری پدر داشته باشه. مدل دیگری که اصلا مدل شی رابطه است که داری شامل دو مجموعه از اشیا است که بر مبنای ادراک و منطقی از یک دنیای حقیقی به دست میآید. یعنی که هم از مدل ریلیشنال و هم از مدل آبجکت است، هم بر مبنای شی است و هم رابطه بین اشیا میتونه باشه که باز در تصویر این مدل به خوبی میتونیم تشریح کنیم. در یک دیتابیس همه اشیا هم نوع یک مجموعه شی واقع می شود و همچنان تمامی روابط هم نوع در یک رابطه قرار می گیرد. تمامی اشیاش در یک نوع این جزء آبجکتش میشه و تمامی روابط هم نوش یک مجموعه رابطه قرار میگیره که جزء ریلیشنالش میشه. به این خاطر ما این مدل به نام شی رابطه یا آبجکت ریلیشنال یاد میکنیم. مدل شی رابطه یا آبجکت ریلیشنال مدل داریم. آبجکت اول ما سیلز ریپورت است و آبجکت دومی ما سیلز اکتیویتی است. هر سیلز ریپورت ما پروداکت کد داره و میتونه پرایمری کی خود پروداکت کد باعث ریلیشن با سیلز اکتیویتی، پروداکت کد سیلز اکتیویتی میتونه که چی باشه در ارتباط باشه. و همچنان اگر بخوایم یک اینستانس، یک نمونه از یک آبجکت بگیریم میتونیم گرفته که یعنی هم بخش از کانسپت از مفهوم آبجکت اورینتد استفاده میکنه و هم از کانسپت و مفهوم ریلیشنال استفاده میکنه رابطه ای. خود آبجکت اورینتد چیست در مدل بعدی انشالله میخوانیم. مدل شیگرا آبجکت اورینتد دیتابیس مدل. این مدل بر مبنای اشیا پایه‌گذاری شده است و مخاطر میگن آبجکت اورینتد. دارای طریقه های است که روی آن شی اعمال خاص را انجام میده که در یک متد یاد گفته میشه. یک کلاس اول می داشته باشیم. او کلاس زیر طریقه های یا زیر متد های از روش های فرعی داره که از او وقتی که آبجکت ایجاد میکنیم از او کلاس یا آبجکت استفاده میکنیم، ایجاد میکنیم. متدهایشان یا زیر طریقه هایشان به اشتراک گذاشته میشه. این مانند از است که یک تمپلیت اگر داشته باشیم، یک قالب خشت اگر داشته باشیم، از او چندین بار نمونه خشتی که بگیریم به میشه است. خود کلاس واقعی را داریم، از او چندین بار آبجکت میگیریم، از او چندین بار استفاده میکنیم. این مدل به نام مدل آبجکت اورینتد یاد میکنیم. همه اشیایی که دارای مجموعه از ویژگی‌های یکسان و متدهای مشابه باشند در قالب یک کلاس واقع میشوند. اون مجموعه از ویژگی‌ها یا اتریبیوت‌ها یا پراپرتیزها داشته باشند، یکسان باشه و متدهایشان مشابه باشه، اینا در قالب یک کلاس واقع میشن. مثلا تمامی ویکل یا وسایل نقلیه، موتور، مثلا موتورسیکل و یا که
موتورهای تیز رفتار، موتورهای باربری، تمام اکثریتشون یک سلسله پراپرتیزها یا خصوصیت‌های خاص داره و میتودهای خاص میتونیم به اونا ذکر کنیم که میتونیم تمامی از زیرا در قالب یک کلاس بیاریم به نام وسایط نقلیه. باز وقتی که از هر کدام از یک ابجکت میگیریم، یک ابجکت از اون میگیریم، باز اونا میتونه صفات خصوصیت خاص خودم داشته باشه، اما میتونه از اون صفات و همون میتودها را به ارث ببره. مثلا خود موتر هم یک ویکل است، یک وسایط نقلی است. خود موتر باربری هم است، خود موتورسیکل هم یک وسایط نقلی میتونه باشه. هر کدامش اون پراپرتیز خاص داره. پراپرتیز مثلا چی؟ مثلا با موتر باربری هم میتونه درایور باشه، با موتر تیز رفتار هم میتونه درایور باشه. موتورسیکل هم بالاخره کسی باید او را چی کنه؟ آپریت کنه، یک نفر باید باشه. این پراپرتیزهای مشترکشون در قالب یک کلاس میایه و وقتی خواسته باشیم که از ابجکت بگیریم، ابجکت میسازیم به نام مثلا ابجکت کار، ابجکت مثلا میسازیم به نام موترهای باربری یا موتورسیکل یا غیره. So object oriented database model. So فرض مثلا کلاس امپلوی داریم، کلاس پرسن این امپلوی داریم. پرسن ما یک کلاس هست و امپلوی ما یک کلاس هست. وقتی که از این ابجکت میگیریم یک نفر به نام جان، اینی خصوصیات پراپرتیزاش به ارث برده، یک ابجکت به پرسن میتونه باشه و ابجکت ماتیو که است یک ابجکت میتونه به امپلوی باشه. این مثال از مدل شیگرا یا ابجکت اورینتد مدل هست. نتیجه گیری: مدل های دیتابیس نشان دهنده ساختار منطقی دیتابیس می باشد که شامل ارتباطات، محدودیت ها و طرز ذخیره و بازیابی اطلاعات می باشد. نظر به تعریف دیتابیس که گفتیم، دیتابیس با ساختار منظم می باشد. امی ساختار منظم طریقه ذخیره اطلاعات و وضع کردن محدودیت ها و وظیفه کی می باشد. ایره مدل دیتابیس تعیین میکنه که چی محدودیت های بالا اطلاعات وضع شوه و چه قسمی دسترسی اطلاعات پیدا کنیم و چه قسمی ذخیره شوه اطلاعات. این مربوطه مدل دیتابیس می شود. و مدل های دیتابیس انواع متعدد داره. مشهورترینش یادآوری کردیم که مدل سلسله مراتبی است، مدل رابطه‌ای، مدل شبکه‌ای است، مدل رابطه شی است یا object relational است و مدل شیگرا. اینا مشهورترین هایش هستن. میتونه مدل های دیگری هم داشته باشیم ولی مهمترین هاش یا مشهورترین هایش هستن که در بین مدل رابطه ای کاربرد خیلی زیادتر امروزه داره. نظر به فوایدش که گفتیم، نظر به قوانین 13 فقره ایش که گفتیم، مدل رابطه ای کاربرد خیلی بالایی داره. این بود فصل دوم. انشالله در فصل سوم با شما خواهیم بود. موفق و معید باشین. السلام علیکم و رحمت الله.